بفرما. اومدی راند دومو شروع کنی. چیکار کردی؟ دیروز بعد از اینکه از اتاق بیرون رفتی با خودت گفتی چقدر خوب تیکه انداختم و به خودت افتخار کردی؟ خب راستشو بگم آره، سریع، البته با کلمه‌های دیگه، اما آره درست. حقته. من بعدش به قضیه و رفتار اون لحظه هم فکر کردم. بهت حق میدم. اگه منم سابقه ای مثل تو داشتم ترجیح میدادم وکیل تازه واردی مثل من نظرشو برای خودش نگه داره، مخصوصا پیش استاد مبین. واقعا عذر میخوام. خواهش میکنم. اما به نظرم یه چیز کوچیکو جا انداختیم. همونطور که گفتی فامیلیم اباحت داره. خب به خاطر اسم و رسمی که بابام سالها برای زحمت کشیده خجالت نمیکشم و شرم نمیکنم، برعکس افتخارم میکنم. بهتره که تو هم اینو خوب بدونی. اما خب اینم بگم که نباید مانع بشه که نتونم شاگردت بشم، چون برای حرفه‌ای‌ها خیلی احترام قائلم. برای همین ازت نمیخوام که فرق بذاری. ازت میخوام که شاگردت بشم. اگه هر ماه توی رستوران شیک شام مهمون تو باشم، در عوض میتونم بهت مشاوره بدم. البته اصول کاریم طوریه که با همکاران به خصوص با کسایی که تازه طلاق گرفتن قرار نمیذارم. ولی خب اگه غیر از این باشه به نظرم مشکلی نداری. باشه، هر طوری که خودت بخوای. حله. وای لوبیا به این خوبی سوخت. وای وای وای. کمکت کنم؟ نه دخترم، چطوری کمک کنی؟ غذا به این خوشمزگی سوخت، دیگه غذا نداریم، چیزی ازش نموند. برو به کنان بگو جیگری گوشتی چیزی بخره بیاره. باشه؟ من میخرم. تو چرا بخری مژده؟ بگو برن بخرن دیگه. پریها خانم میرم میخرم. خب باشه برو بخر بیا. اف غذا حیف شد. تسلیت میگم. تسلیت میگم. تسلیت میگم. تسلیت میگم. تسلیت میگم. تسلیت داداش. تسلیت میگم. تسلیت میگم. تسلیت. تسلیت میگم. سلامت باشی. تسلیت میگم بهتون. سلامت باشی. بالاخره خوابید. بهتره بگم غش کرد. هیچی هم نخورد. نمیدونم اینطوری پیش بره چی میشه. من یه سر برم خونه ولی برمیگردم. سلام، مژده هستم. میتونم بیام تو؟ آره حتما بیا. مامان چیه؟ تو خوبی؟ چی شد؟ چی شد؟ فکر کردم بزارم اومده. ما اومدی. ما اینجایی. من مژدم، دختر زیا هستم. خیلی ببخشید، میدونم مزاحمتون شدم. میخواستم شما رو ببینم.
تسلیت میگم. خیلی خوب میدونم از دست دادن عزیز چقدر سخته. خیلی خوب میدونم. منم تازگی یا مادرم از دست استدیو جم. خدا بهتون صبر بده. مامان بیا بریم تو. بیا بیا. به تو هم تسلیت میگم بابت مادرت. من دیگه برم. مژده. ممنون که اومدی. مامان ناجیه. مجبورم بپرسم برای مراسم خاک سپاری کجا ببری؟ پیش باباش. رئیس از حادثه ویدیو دستمونه داداش. آبجی بوسه فیلم گرفته داداش. اولش ترسیده ولی بعدش که فهمیده نظیف آزاد شده هرسش در اومده. اومد پیشم. منم گفتم خدایی دمت گرم آبجی. ماشین کاسای کجا؟ سوال اینه که بریم پیش پلیس یا خودمون پخشش کنیم؟ کاسای کجاست؟ بس قطعش کن. آره مدرک خوبیه. کامل همه چی مشخصه. قبول. ولی آیا این به درد ما میخوره؟ با توجه به این اتفاقا نمیدونم. دادگاه 3-4 ماه دیگه است. این کاسه ها هر کاری نمیکنن تا قصر در برن. رئیس چی کار میتونن بکنن؟ تو ویدیو کاملا مشخصه. چی کار میتونن بکنن؟ تو تارلاباشی یه بچه کشته شد. کی اهمیت میده؟ تا امروز کی اهمیت داده؟ هیچ کس. یه خبر تو روزنامه دیدی؟ این کی بود که مرد؟ چه امیدی داشت؟ ولی این کاسه ها مهمه. داداش من اصلا فرقی نداره. اهمیت بدن یا ندن. ما باید بریم اول ویدیوها رو کات کنیم، کاسه ها رو حذف کنیم، حداقل نظیف نامرد دستگیر بشه. مگه نمیبینی از نظیف حمایت میکنن؟ چند تا شاهد از محله رفت؟ چند نفر رفت گفت نظیف صالحو کشته؟ 10 نفر 20 نفر؟ یارو دستگیر نشد. این چطور ممکنه؟ مشخصه که از نظیف محافظت میکنن. چیزی که من میخوام بفهمم اینه چرا ازش محافظت میکنن؟ مگه نظیف چه برتری داره؟ این همون نظیفه دیگه. خانواده کاسایا با اون عظمت چرا پشت نظیف وایسادن؟ بابا مهم نیست چرا محافظت میکنن. یعنی ما نمیتونیم کاری بکنیم؟ خونه این بچه پایمال معلومه میشه. که پایمال نمیشه. معلومه که نمیشه. خب پس چی کار کنیم؟ بینشون نفوذ میکنی. یعنی چی؟ تمام پرونده های هلدینگ کاسایا دست وکلای بومینه. ایپک کاسای به هر دلیلی که هست تو شرکت حقوقی کار میکنه، نه تو شرکت خودشون.
چون تمام کثافتکاری‌ها و ارتباطهای مخفی هولدینگ به عهده ایناست. تو پرونده صالح هم وکلای این شرکت دفاع میکنن. درسته تو مرحله اول نمیتونیم به سینا دسترسی پیدا کنیم. برای همین هدف اول ما ایپک کاساییه. یعنی اگه بخوایم این پرونده رو حل کنیم از طریق شرکای بومین عملیاتو شروع میکنیم. چون تمام آتیشا از گور اونا بلند میشه. یارو اینه رئیس. تو دانشگاه ارکین دانشجوی بومین بوده. سابقه شغلی و نمراتش هم خوب نیست. عضو کانون وکلاست. اما کار دیگه ای میکنه. خانواده این بچه پولدار 5 سال پیش رفتن لندن، شرکت معماری تأسیس کردن. اینم 2 سال قبل میره به بهونه کار تو شرکت خانوادگی استرلینگ کار میکنه. از اسمش خوشم اومد. اورهان اینان. قابل اعتماده. کارهای آنلاین حل شدن رئیس. تمام اطلاعات درباره فرهان دویار پاک شدن. در مورد اورهان اینان هم اطلاعات بارگذاری شد. من ماشین خیلی خفنی نگرفتم، البته نتونستم بگیرم، ولی برای بعدش یه چیزایی تو فکرم انجامش میدم. حلش میکنم. استودیو جم. بیا خطم آماده است. قربان از دانشجوهای سابقتون اومده. جلسه بودید مزاحمتون نشده. بله قربان میدونم. آقا اورهان به خاطر پرونده صالح ایوب‌اغلو اومده. برای همین خواستم نظرتون رو بپرسم. اورهان اینان. البته. بفرمایید منتظر شما هستم. استاد؟ نشناختین. راستش اگه میشناختین ناراحت میشدم استاد، چون تو کلاساتون دانشجوی زرنگی نبودم. اورهان اینانم، فارغ التحصیل رشته حقوق از دانشگاه ارکین سال 2015. اورهان اینان. اوه بله. چه خبر؟ چی کار میکنی؟ استاد سعی میکنم امید خودم رو حفظ کنم، کار میکنم. نیازی نیست که از شما بپرسم، عالی به نظر میرسیم. ممنون پسرم. بفرما بشین. خیلی ممنون، متشکرم. چی میل داری؟ استاد زیاد وقتتون رو نمیگیرم. بهتره زود برم سر اصل مطلب که چرا اومدم. در مورد پرونده صالح ایوب‌اغلو اومدم. وکیل شاکی هستم. انگار آقا طوفان از وکلای شرکتتون به پرونده رسیدگی میکنه. اما خب میگین برادر چرا مزاحم من شدی؟ برو با طوفان حرف بزن دیگه. کاملا هم حق دارین، اما یه قضیه حساسی هست استاد. برای همین خواستم بیام و نظر استادمو بپرسم. خواهش میکنم. بگو، میشنوم. استاد خالم این پرونده رو معرفی کرد. یکی از آشناهای خالم تو محله فوت کرده. وکیلی هم سراغ نداشتن. من رفتم محله تارلباشی. با اهالی محل صحبت کردم. قضیه از این قراره استاد. تا جایی که من فهمیدم تو همچین پرونده هایی بررسی پرونده بدون دستگیری متهم انجام نمیشه. اظهارنامه شاهدا رو خوندم. با اینکه اسم خانواده کاسه ها زیاد ذکر شده، اما دادستان اصلا به این مسئله اهمیت نداده. به نظرم این خیلی جالب بود. در مورد این قضیه تحقیق کردم که یهویی یه مدرک خیلی مهم به دستم رسید. یه ویدیو بهم دادن. منم وقتی این ویدیو رو تماشا کردم راستش یکم جا خوردم. گفتم بذار برم پیش استادم ویدیو رو نشون بدم، نظر ایشون رو بپرسم. اگه اجازه بدین بهتون نشونش بدم. بفرمایید. ماشین کاسایا کجاست؟ بله. خب اورهان، میتونستی از این به نفع موکلت استفاده کنی. چرا سراغ ما اومدی؟ منم دقیقاً در مورد همین میخواستم باهاتون صحبت کنم استاد. راستش استاد من تو شغلم همچین زیاد موفق نشدم، یعنی نتونستم دیگه. بهتره بگم شانس با هم یار نبود. حالا این ویدیو برام خوش شانسی نیست، برعکس به نظرم یه بد شانسیه، چون پای شما هم در میونه. همینطور خانواده کاسای. یعنی من میدونم که این پرونده برام یه لقمه بزرگتر از دهنمه. گوشم با تو اورهان، ولی تو هنوزم به سوالم جواب ندادی. میتونستی از این پرونده کناره گیری کنی اگه همچین حسی رو داشتی. اورهان، چرا سراغ ما اومدی؟ خب راستش بذارین اینطوری بگم، من اومدم این بدشانسی رو به یه فرصت تبدیل کنم. اگه بخوام رو راست بشم باید بگم شرایط زندگیم باعث شد بابت فرصت طلبیم خجالت نکشم.
بابای من وقتی دانشگاه بودم ورشکست شد استاد. از دست دادن موقعیت قبلی و بالا پایین رفتن واقعا وحشتناکه. حالا من یه نظری داشتم. فکر کردم اگر که بتونم یه کمک کوچیک به استادم بکنم شاید اونم بخواد یه جایی تو کانون وکالتش بهم بده. شاید بخواد با هم کار کنه. استاد من آدم خیلی سخت کوشی هستم، قابل اعتماده، آدم عاقلی هستم، همونطور که گفتم دیر سر عقل اومده. برای همین منم خواستم اینو به فرصت تبدیل کنم. راستش قضیه همینه. خیلی خوبه. خب پس اجازه بده ما در این باره فکر کنیم، بعدش خبرت میکنیم. یادت نره شمارتو به یاسمین بدی. البته. استاد از اینکه برام وقت گذاشتین واقعا ممنونم. چه حرفیه، خواهش میکنم. ببخشید استاد، فکر کردم تنها این بعدم بهتون سر میزنه. نه بیا نرو، آقا اورهانم داشتن میرفتن. راستی معرفی میکنم، ایپک کاسایی از وکلای شرکت، اورهان از دانشجوهای سابقم. اورهانینان هستم، خیلی خوشبختم. منم همینطور. استاد مجدد ممنونم، روزتون بخیر. ایپک خانم. استاد ازم خواستن که شمارمو بهتون بدم. بله الان یادداشت میکنم. رئیس حل شد. فکر کنم نمیدونم. مگه من نمیشناسم؟ حتما که حل شده. ممنونم. فرام میدونی میخوام چی بگم؟ حالا وکیله اینا از این به بعد زیاد اینجا میپلکن. میخوام یه کاری بکنیم، عصبی نشو. وقتی به بقالی یا فلان خواستی بری یه کاپشن مشکی داریم بپوشش. با این خودتو باید بپوشونی. با این خودمو بپوشونه. باشه خب گیریم که مخفی شدم تو محل خودمون. باشه باشه داداش، حداقل یه خونه برات اجاره کنی. پسر چه خونه ای؟ چی داری میگی؟ فدات شم. چیه؟ خب پس تو هتل بمون. داداش من جایی نمیرم، کاری هم نمی کنم، فعلا هم کسی نیومده. بی خیال دیگه. چته؟ باشه. الو فرهان، بهت پیام دادم، هیچ کدومو جواب ندادی. خب من راستش نمیدونستم چی بنویسم، برای همین. فهمیدم. به خاطر این اتفاقا متوجه نمیشن که خونه نیستم. اگه بیام تو هم کاری نداری میتونیم 5 دقیقه همو ببینی؟ مجده بهتره الان ما رو کنار هم نبینن. دوبله شده در استودیو جن. خب پس یه جایی پیدا کن که کسی نبینه. باشه، همون جایی که قبلا هم دیگه رو دیدیم، پشت بوم، همونجا میبینمت. باشه من الان راه میفتم، میبینمت. فرهان داداشم، قضیه مجده چی میشه؟
خوبی؟ معذرت میخوام. فهمیدم. اما تو میدونستی خانوادم چجور آدمایی هستن. تو میدونستی و اومدی سراغم. الان دیگه منو نمیخوای؟ پس چرا فکرمو درگیر کردی؟ حق با توی. معذرت میخوام. بعد از یه مدت طولانی فقط تو تونستی منو بخندونی. میدونستی؟ تو زندگیم هر وقت یه اتفاق خوبی تو زندگیم افتاد همیشه بعدش یه اتفاق بد بود. برای همین دیگه نمیخوام تو زندگیم اتفاقی بیفته. واقعا باور کرده بودم که شبیه بابام نیستی. اما اشتباه میکردم. Sorma, başımda bir gölge ağır sallanıyor. Çalıyor ihtimalini anlamıyor. Güzel bir çocukluğun güzel bir çocuktu. İçerdik habire kurtulmak için. Küfrederdik bazen can yakmak için. Dans edip oynaştık aşk olmak için. Çok küçüktük hala yas tutmak için. İstanbul'un bütün güzel çocukları bu ikindi bir mezara üşüştüler. Şişman, kimi kızgın, kimi pişman. Ama hepsi
آقا اورهان، شما اینجا چی کار دوبله میکنی؟ شده در استدیو جن. داداش فرهاد، آقا اورهان، دوبله شده در استدیو جن. شما اینجا چی کار میکنی؟ داداش فرهاد، میدونین که من وکیل این خانواده‌ام. شاید بابت جلسه که با آقا بومین داشتم فکرتون درگیر شده باشی، اما یه توصیه براتون دارم. بهتره اینجا کسی شما رو نبینی، برای خودتون بهتری. بازم هر جور خودتون صلاح میدونی. تو اینجا چی کار میکنی؟ برای عرض تسلیت اومده بودم. عرض تسلیت؟ خیلی خوبه. میبینین تو رو خدا آقا اورهان، راست میگن که قاتل دوباره به صحنه جنایت برمیگرده. قنچه خانم، پیشنهاد میکنم درگیری را نندازیم، مخصوصا تو همچین روزی. ما از راه قانونی حقوقمون رو پیگیری میکنیم. بازم تسلیت میگم. روز بخیر. آقا اورهان، دیگه هرگز به این محله نیا، میشنوی؟ پاتو تو این محله نذار. تو اصلا متوجهی که باعث مرگ این پسر بچه شدی؟ اگه الان داد بزنم بگم این قاتل صالحه، میدونی چه بلایی سرت میاد؟ میدونی باها چی کار میکنن؟ میدونی چی میشه؟ خانم محترم، من اصلا با قتل صالح ارتباطی باشه ندارم. فقط برو گم شو. اما تو تقاضا این قضیه رو پس میدی. حالا شاید به ما تاوان پس ندی، آخه مگه ما کی باشیم؟ اما بالاخره تاوانشو پس میدی. یا تو تاوانشو پس میدی یا عزیزات. حالا زود باش گورتو گم کن. زود باش. داداش فرهاد، اون خانم تو تشییع جنازه کی بود؟ جانم استاد. اورهان، حالت چطوره؟ خوبم استاد. شما چطوری؟ حالم خوبم، خیلی ممنون. اورهان، همین الان میخوام تو دفترم ببینمت. وقت داری؟ بله.
الان میام. اون کی بود؟ آزرا جون، فعلا چیزی نپرس. باشه برو پیش بابا بزرگی. اما گفتی استاد. دکتر بود آزرا. برو منو ناراحت نکن لطفا. خواهش میکنم برو عزیزم برو. بفرما. خوش اومدید. حالتون خوبه؟ خدا رو شکر. وقت بخیر. شکر خدا خیلی خوب به نظر میایی. لطف دارین، خیلی ممنونم. شما هم همینطور. نه جونم، ما دیگه پیر شدیم. پیرمون کردن. الو، خیلی میبخشید داداش، امروز پشت سر هم مزاحمت شدم درباره پروندهمون. خوبه. متوجه شدم. خب تو تا کی میتونی گزارشو نگه داری؟ باشه. راستی شب نشده پول به حسابت واریز میشه. نه محض احتیاط میگم. ممنون، سایت کم نشه. اسلحت 765 بود. مبارک باشه. گلوله‌ای که از بدن بچه در آوردن از اسلحه تو شلیک شده. یعنی تو قاتلی. سلاح مجوز داشت؟ اسلحت مجوز داشت؟ داشت، متاسفانه مجوز داشت. خوبه. 2 روز میتونه گزارش نگه داره. 2 روز. حتما حرفامو در مورد پول و اینا هم شنیدی. سلام. با آقا بومین جلسه داشتم. اورهان اینان هستم. بله خاطرم هست. که اینطور؟ یه لحظه خبر بدم. قربان، اورهان اینان اومدن. بله الان یه جلسه دارن. 2 دقیقه منتظر بمونید لطفا. باشه، میشه بشینم؟ بفرمایید. خب حالا این نظیف قابل اعتماده؟ 100%. یعنی بدون هیچ تردیدی این جرمو گردن میگیره، درسته؟ آقا اسد، نظیف رو حرف من حرف نمیزنه. اگه به شک داشتم این تصمیمو نمیگرفتم. حالا کل محله اونو مقصر میدونن، یعنی مشکلی پیش نمیاد. خیلی خوب. فیلمی چیزی هست که در حین حادثه گرفته شده باشه؟ تا جایی که من میدونم نیست. تا جایی هم که من میدونم هست. چی؟ یعنی چی؟ وکیل طرف مقابل یکی از دانشجوهای قدیمی منه. فیلم لحظه حادثه دستمونه، اما باید ببینیم اسلحه ها تو فیلم دیده میشن یا نه. یعنی چی؟ کدوم عوضی تو محل فیلم گرفته و بعد به این داده که به عنوان مدرک استفاده کنه؟ خواهیم دید. آقا اسد، شما گفتیم برای گزارش بارسی 2 روز وقت داریم. مشکلی که پیش نمیاد. نه مشکلی پیش نمیاد، اما شما شب نشده اون پول رو به حسابشون برسی. باشه. سلامت. دوبله شده در استودیو جن. الو
چشم. آقا اورهان بفرمایید، استاد منتظرتونه. استاد اورهان حالتون چطوره؟ خیلی ممنون، بفرما بشین. آقا اسد از وکلای با ارزش شرکتمونن. ایشون به پرونده شما رسیدگی میکنن با پرونده ایوب اغلو. خیلی خوشبخته. باشه، اگه مشکلی نیست میشه کارمون رو شروع کنیم؟ البته استاد. باشه، فیلمی که دارید و آقا اسد هم میتونم ببینم؟ حتما. راستی تو کادیکوی کلی ترافیک بود، همش گاز ترمز، برای همین یکم دیر اومدم. اینجا اینو پلی کنید آقا اسد. ببخشید. این ماشین کاسایی کجاست؟ چی شده؟ چی رو تماشا میکنین؟ ایپک بیا تو، بیا ایپک بیا. با ایپک آشنا شده بودید قبلا، درسته؟ دیده میشه تیر میخوره. چی دیده میشه؟ منم میتونم ببینم؟ یکی از لحظه وقوع حادثه فیلم گرفته. آقا اورهان هم لطف کردن به ما هم نشون دادن. ماشین کاسایی کجاست؟ خب آقا اورهان، مگه شما وکیل طرف مقابل نیستین؟ چرا این مدرک رو برای ما آوردین؟ ایپک جون، بعداً در این مورد بهت اطلاعات میدم. غیر این فیلم دیگه هم هست؟ یعنی کسی دیگه هم ممکنه اونجا فیلم گرفته باشه؟ چون اونجا خیلی شلوغ بوده. بله حق با شماست. احتمالاً فیلم گرفتن، اما چطور بگم، آدما از بعضی از اسامی میترسن و متاسفانه این چیزی که تو کشور ما مرسومه. اما من پیگیری میکنم، نگران نباشی. حالا تو هم به ما کمک میکنی، هم میخوای وکیل طرف مقابلم بمونی، درسته؟ خب استاد، به نظرتون اشتباه نیستم برای شما کار کنم هم از اونا دفاع کنم؟ نه نیست. این مسائل رو بعداً حل میکنیم، حل میشه، چیزی نیست. تو فردا تایم کاری بیا و کارتو شروع کن. بعد از شروع کار همگی بررسی میکنیم که میتونی با شرکت کار کنی یا نه. اون جزئیات پرونده رو هم با هم حل و فصل کنید، باشه؟ داره چک. شما اون ویدیو رو واسم بفرستید، من تنهایی بازم ببینم. بلوتوثتون روشنه؟ روشنه. خوبه. آها ایپک خانم، تو تشییع جنازه همه شما رو شناختن، امیدوارم که مشکلی پیش نیومده باشه. نه مشکلی پیش نیومد. خوشحال شدم. فرستادم. اومد. خب پس با اجازتون من برم. روزتون بخیر. رئیس آرانت دستتون. روزتون بخیر ایپک خانم. استاد مطمئنید که میخواید اونو استخدام کنین؟ ایپک جان، اون خیلی میتونه بهمون کمک کنه. بعضی وقتا لازمه کارا رو اونجوری حل و فصل کنیم. بله. تو ایپک واقعا تشییع جنازه رفته بودی؟ چرا؟ ایپک برای چی؟ چون یه پسر جوون بی خودی کشته شده. یعنی این فقط منو اذیت میکنه؟ متوجه هستین که از زندگی یه آدم حرف میزنم؟ ایپک جان، بهتره که از این پرونده فاصله بگیری، لطفاً، مخصوصا به خاطر خودت.